با درود و سلام خدمت شما همراهان گرامی. به همه دلهایی که هنوز با وجود تمام زخم‌ها مهربان مانده‌اند. اگر در زندگیت بارها خوبی کرده ای، بی چشم داشت بخشیده ای و در لحظاتی که دیگران تنها بودند کنارشان ایستاده ای، اما در نهایت با جفا، بی‌مهری یا بی‌انصافی روبرو شده ای، این سخن برای توست. شاید از خودت پرسیده باشی چرا هرچه مهربان‌ترم بیشتر آسیب می‌بینم؟ برای پاسخ باید از سطح اتفاقات عبور کنیم و به لایه‌های عمیق‌تری از آگاهی نگاه کنیم. در کتاب نیروی حال اثر اکهارت توله به نکته‌ای بنیادین اشاره می‌شود. رنج انسان بیش از آن که از خود اتفاق ناشی شود، از مقاومت ذهن در برابر آن اتفاق شکل می‌گیرد. ذهن بارها و بارها صحنه را بازسازی می‌کند. داستان می‌سازد، قضاوت می‌کند و می‌پرسد چطور توانست چنین کند؟ چرا من؟ اما این تکرار نه تنها پاسخی نمی‌دهد، بلکه زنجیر رنج را محکم‌تر می‌کند. اکهارت توله می‌گوید تا زمانی که خودت را در نقش قربانی تعریف می‌کنی، ناخواسته همان رنج را باز تولید خواهی کرد. درک این نکته آغاز یک تغییر بزرگ است. کسی که به تو آسیب زده لزوماً از روی آگاهی عمل نکرده است. او از فیلتر ترس‌ها، زخم‌ها و ایگوی خودش دنیا را دیده است. این رفتار او را توجیه نمی‌کند، اما تو را آزاد می‌کند از اینکه آن را شخصی سازی نکنی. این به آن معنی نیست که کار او قابل قبول است، بلکه یعنی باور نکنی که رفتار او چیزی از ارزش تو کم می‌کند. جو دیسپنزا در کتاب شکستن عادت‌های کهنه توضیح می‌دهد که چگونه افکار و احساسات تکراری ما را در گذشته نگه می‌دارند. هر بار که آن اتفاق را در ذهن خود مرور می‌کنی، در واقع در حال ارسال انرژی حیاتی خود به گذشته هستی. بدن تو تفاوتی میان یک اتفاق واقعی و یک خاطره تکرار شده قائل نمی‌شود. پس هر بار همان درد را دوباره تجربه می‌کنی و این یعنی فردی که شاید دیگر در زندگی تو حضور ندارد، هنوز از طریق ذهن تو بر احساساتت تأثیر می‌گذارد. درس اینجاست: برای بازگشت به آرامش باید این پیوند انرژی را آگاهانه قطع کنی. بخشش در این نگاه یک عمل اخلاقی صرف نیست، یک انتخاب هوشمندانه برای آزادسازی خودت است. بخشش یعنی من دیگر اجازه نمی‌دهم این خاطره ذهن و انرژی مرا اشغال کند. و اکنون به نگاهی عمیق‌تر و شاعرانه‌تر می‌رسیم. در اشعار مولانا آمده است: ز جفای خلق رو در حق کن. این جمله دریچه‌ای به فهم ژرف‌تر است. گاهی جفایی از دیگران می‌بینیم ما را متوجه وابستگی‌های پنهانمان می‌کند. وابستگی به تایید، وابستگی به قدردانی و حتی وابستگی به این که دیگران ما را همان گونه که هستیم ببینند. این زخم‌ها اگر آگاهانه به آنها نگاه کنی، می توانند مسیر بازگشت تو به درون باشند. مولانا در جای دیگر می گوید زخم جایی است که نور از آن وارد می شود. شاید این درد آمده است تا چیزی را در تو بیدار کند، تا مهربانیت را از یک انتظار به یک انتخاب تبدیل کند. در این مسیر آموزه‌های ویل دایر نیز یادآور می‌شوند.
وقتی از درون خودت سرشار باشی، دیگر برای کامل شدن به رفتار دیگران وابسته نخواهی بود و این همان نقطه بلوغ است، جایی که هنوز مهربانی، اما نه برای دریافت، بلکه از سر بودن، نه از روی نیاز، بلکه از روی آگاهی. پس درس این تجربه چیست؟ این نیست که قلبت را ببندی، این نیست که دیگر مهربان نباشی، بلکه باید مهربانیت را با آگاهی همراه کنی. مرز داشته باشی، خودت را فراموش نکنی و ارزش خودت را با رفتار دیگران گره نزنی. اگر امروز زخمی در دل داری، بدان که این زخم میتواند نقطه آغاز باشد. آغازی برای بازگشت به خودت، برای ساختن آرامشی که از درون می جوشد و برای تجربه عشقی که وابسته به هیچ کس نیست. مهربان بمان، اما این بار آگاهانه، ریشه‌دار و آزاد. امیدوارم که این ویدیو مورد توجه شما قرار گرفته باشه. به امید روزهای پر از صلح و شادی برای کشورمون. روز و روزگارتون خوب و خوش. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدار.